فکر کن نزدیک عیده و خواهرت برای خرید طلا از خونه بیرون میره. قراره بره بازار و شب برگرده. اما 4 روز میگذره و هیچ خبری ازش نیست. چه اتفاقی میتونه براش افتاده باشه یا کجا رفته؟ سلام، من امیر خالقی ام. شما دارین تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره توی این کانال پرونده‌های جنایی رو با هم دیگه تحلیل بکنیم و از یک زاویه جدید بهش نگاه بکنیم تا علاوه بر ترس و هیجان به یک آگاهی برسیم. آگاهی از نحوه ارتکاب جرم و نحوه انتخاب قربانی. پس اگر تو هم به این موضوع علاقه‌مندی، من رو سابسکرایب کن و با من همراه باش. قبل از شروع برنامه لازم دونستم چند تا نکته رو با شما در میون بذارم و راجع بهش صحبت بکنم. یه سری از دوستان کامنت گذاشته بودن زیر ویدیوهای قبلی من باب این که پرونده‌ها تکراریه و شما دارید کپی میکنید. من تقریبا 2 سالی هست که پرونده‌های جنایی رو بررسی میکنم. یک برنامه‌ای رو تولید کردیم تحت عنوان صحنه جرم. ما دسترسی داشتیم به پرونده‌های قضایی، پرونده‌های فیزیکی قضایی و ما اونا رو مطالعه می‌کردیم. به خاطر همین که ما اطلاعات دقیقی و با فکت بود، خیلی از دوستان که تولید محتوا می‌کردن یا برنامه‌های جنایی می‌ساختن ما رو فکت قرار می‌دادن و از ما استخراج اطلاعات می‌کردن که خب ایرادی هم نداره، به هر حال یک اتفاقی که افتاده و ما هم اطلاع رسانی کردیم. اینو من باب این گفتم که اون سوء تفاهم‌ها برطرف بشه و من در تمام طول برنامه‌ای که تولید می‌کردیم و بررسی‌هایی که می‌کردیم خب با وکلا صحبت می‌کردیم، ما با خانواده‌های قربانی‌ها صحبت می‌کردیم و یک چیزی توی ذهن من همیشه درشت بود و دغدغه من بود، اونم این که خب ما از این برنامه‌ها چی برداشت می‌کنیم، چی استخراج می‌کنیم. یعنی دوست داشتم یک اتفاقی بیفته توی این برنامه‌ها که یک چیزی به مخاطب اضافه بکنه. خب من الان میتونستم یه مقدار صدامو ترسناکتر بکنم و بیام یک پرونده‌ای رو روایت بکنم و شما بشنوید، تاشم بگید خب خدا رحمتشون کنه، اعدام کنید و تموم شه بره. اما ترجیح دادم پرونده‌های حتی قدیمی رو یک بهانه‌ای قرار بدم که راجع به یک موضوعی که تو اون پرونده هست حرف بزنیم. کمان که این اتفاق افتاد زیر ویدیوی شیطان در جنوب شهر تهران خب خیلی کامنت بود، خیلی دوستان نظراتشون رو گفتن، باید نبایدها رو گفتن، تجربیاتشون رو گفتن و چیزیه که من دقیقاً میخوام بهش نزدیک بشم. دغدغه من این بودش که ما مخاطب رو یه مقداری حرفه‌ای‌تر بار بیاریم، یه مقداری دقیق‌تر بتونه نگاه بکنه و از هر پرونده یک چیزی یاد بگیریم، یک چیزی بهمون برسه. ببین ما اگر بخوام خیلی صادقانه بگم، زرنگ چه آدمیه؟ ما به کی میگیم زرنگ؟ کسی که یک خطری برای خانوادش پیش میاد، اتفاق میفته یا یک موردی که درگیرش میشن و وارد اون اتفاق میشن، اتفاق رو حل میکنن، این آدمای زرنگن. اما کسی که از اتفاقها و خطرات جلوگیری و پیشگیری میکنه آدم باهوشیه. من میگم بیاید زرنگ نباشید، باهوش باشید. چجوری به اون هوشه میرسیم؟ زمانی که اطلاعاتمون رو ببریم بالا، زمانی که آگاهیمون رو ببریم بالا. خب یه سری کامنت هایی هم بود، یه سری از دوستان گفتم ما خیلی استعداد داریم، دوست داریم وارد پلیس آگاهی بشیم، افسر ویژه بشیم. ببین من نظرم اینه که خب ما میتونیم از اون هوشمون حداقل برای خانوادهمون و اطرافیانمون استفاده بکنیم و هدف من از زدن این کانال اینه که یک خانواده‌ای رو تشکیل بدم که با همدیگه حرف میزنن، از همدیگه یاد میگیرن و یک فرهنگی رو تحت عنوان آگاهی رواج میدن و قراره که ما از این کانال و از ویدیوهایی که داریم کار میکنیم یک چیزی رو یاد بگیریم و به خودمون اضافه بکنیم. پرحرفی نمی کنم، بریم سراغ برنامه امروز. میخوایم بریم مشکین شهر. 20 اسفند 1398 بیابونهای اطراف سد احمد بیکلوی مشکین شهر یک چوپانی مشغول کار روزانش بود. بعد از یه چند دقیقه متوجه میشه که سگش با یک فاصله‌ای که نسبت به خودش بود داره یک سر و صدای خیلی عجیب غریبی میکنه، انگار چیزی رو پیدا کرده. به سمتش میره، نزدیک که میشه با یک نیمتنه سوخته انسان روبرو میشه. خب اولش خیلی ترسید، شوکه شد، اما بعد به پلیس اطلاع داد. پلیس به همراه تیم پزشکی قانونی سر صحنه حاضر میشن.
بعد از بررسی‌هایی که انجام میدن توی اون منطقه، نیمه دیگه جسد رو هم پیدا میکنن و به پزشکی قانونی منتقل میکنن. زمانی که به پزشکی قانونی منتقل میشه، توی بررسی اولیه خب تشخیص هویت امکان پذیر نبود. اومدن بررسی کردن که آیا گزارشی مبنی بر مفقودی یک خانم هست یا نه. چرا میگم خانم؟ چون بخشی از موی سرش نسوخته بود و در کنار جسد یک گل سر پیدا کرده بودن که مشخص بود جسد متعلق به یک خانومه. خب پلیس هیچ راهی نداشت جز اینکه صبر بکنه تا خانواده متوفا سراغش رو بگیرن تا از این طریق بتونن هویت این خانم رو تشخیص بدن. چند روزی میگذره، یعنی روز جمعه یک خانومی به اداره پلیس مراجعه میکنه و یک گزارشی رو ثبت میکنه مبنی بر اینکه میگه من خواهرم 19 اسفند از محل کارش خارج شده و تا الان هیچ خبری ازش نداریم. پیش خودمون فکر کردیم خب باید چرا گم شده، مثلا سیدا که 28 سالشه، بچه نیست، چرا مثلا اینو باید به پلیس گزارش بدیم؟ خب حتما یه جای رفته میاد. تا روز پنجشنبه منتظر شد، پنجشنبه هم گذشت شد روز جمعه. رفتم کلانتری، از کلانتری روز جمعه گفتم برید گازی کشیش هست از اونجا دستور بگیرید. رفتم گازی کشیش دستور گرفتم، رفتم آگاهی. حکمت خدا بود، قدرت خدا بود. از میون اون همه آتش حجیم فقط یه تیکه موی سودا، یه تیکه مو در مثلا میشه گفت در حد 2 بند انگشت سودا یه تیکه موش بود با یه دست سوخته با بالا تنه. خب از این گفت از فعلا از رنگ موهاشون دم عید بود، رنگشو من گذاشته بودم تو سالن. ما خودمون سالندار هستیم، سالن زیبایی داریم. با توجه به اینکه گزارش مفقودی، یعنی روزی که این خانم ناپدید شده، با تاریخ پیدا شدن جسد همخونی داره، به این نتیجه میرسن که خب قطعاً این جسد متعلق به خانم سودا حسن‌زاده هست و خواهرش اینطوری برای پلیس قصه رو تعریف میکنه. میگه ما یک سالن زیبایی داریم که با همدیگه کار میکنیم. روز 19 اسفند ساعت 1:30 ظهر سودا به من گفتش که من قراره برم بازار طلا بخرم. خب یه 5 تومانی هم پول نقد، 5 میلیونی پول نقد همراهش بود که این دستمزد آخر سالش بود و قرار بود با این بره طلا بخره. همراهش کی بود؟ یکی از دوستاش به اسم مریم. قرار بود بعد از خرید، بعد از اینکه رفتن بازار، خونه مریم برن، شام اونجا بخوره و بعد برگرده خونه. اما هیچ خبری ازش نیست. میگه ما با مریم هم صحبت کردیم. مریم مدعی میشه که سودا ساعت 10 شب بعد از اینکه شام خوردن یه ماشین میگیره و به سمت خونه حرکت میکنه و دیگه هیچ خبری از سودا نداره. خب با مریم میرن جاهایی که احساس کردن سودا رفته باشه، یعنی میرن پیش دوستایی که احساس میکنن یه خبری ازش داشته باشه، بهشون سر میزنن اما هیچ خبری دست اینا رو نمیگیره. میگه با توجه به اینکه خب سودا یک دختر مستقلی هم بوده و پس خودش برمی اومده، سابقه داشته یه موقعی مسافرتی بره یا بی خبر بخواد جایی بره، ما دیگه وایسادیم گفتیم شاید خبری ازش بشه، اما بعد از 4 روز دیگه خیلی نگران شدیم. اما خانم سودا حسن‌زاده کیه؟ خانم سودا حسن‌زاده 28 سالش بوده، ساکن مشکین شهر بوده، از همسرش جدا شده و 2 تا هم فرزند داره. این خانم یه خانم مستقلی بوده. با توجه به چیزی که گفتم قبلتر پیش اومده بوده که ایشون مسافرت بره یا بیخبر جایی بره، اما دیگه چون غیبتش طولانی شد خانواده‌اش پیگیر این اتفاق شدن. بعد از اینکه این توضیحات رو خواهر سودا به پلیس میده، پلیس در ابتدا سراغ مریم میره. خب مریم همون صحبت‌ها رو تکرار میکنه، میگه 10 شب از خونه من رفته و دیگه برنگشته. اما پلیس توی این بازجویی‌ها از مریم به یک چیزی شک میکنه، انگار که مریم یه چیزی رو نمیگه یا صحبتاش یه مقداری با همدیگه متناقضه. مریم رو توی بازداشت موقتا نگه میدارن. دوربین‌های اطراف خونه مریم رو بررسی میکنن و میبینن دقیقاً توی همون تاریخ یک رفت و آمد مشکوکی به خونه مریم شده. اما مریم کیه؟ مریم 8 ماه قبل با سودا آشنا میشه، ولی خب سرعت رفاقتشون و صمیمی شدنشون خیلی زیاد بوده، به طوری که خب مریم خونه سودا رفت آمد میکرده. خانواده سودا مریم رو تایید میکردن، گفتن خیلی دختر خوبیه و ما تا حالا چیزی از این ندیدیم که من باب اینکه بخوایم به این شکی داشته باشیم یا میخواد بدرفتاری کنه یا ما رو ناراحت بکنه یا سودا رو ناراحت بکنه. سودا هم همچنین خونه مریم رفت آمد داشته و خب خیلی به هم دیگه نزدیک بودن. این یه خانمی بود
حدود 8 ماه بود سالن ما میومد میرفت. اعتماد خواهرم رو جلب کرده بود. یعنی من همجوری که من بهش اعتماد داشتم، یعنی به جای اینکه 50 تومن قیمت کارش میشد 100 تومن میداد. بعد حتی زمانی که کارم نداشت میومد سالن ما، مثلا واسه احوال پرسی و اینا با سودا رابطه صمیمی برقرار کرده بود، جوری که به سودا خیلی نفوذ کرده بود. اما بعد از مدت کوتاهی که مریم توی بازداشت بود به هر حال اعتراف میکنه و حقیقت رو میگه روز 20 اسفند ما قرار بود بریم بازار تا سودا خرید بکنه، میخواسته طلا بخره اما طلا نخرید و پول نقدی که همراهش بود رو با خودش آورد. خب سودای دختری بود که عاشق طلا بود و تمامی تقریبا درآمدش رو طلا می‌خرید و هدفش هم این بودش که یک روزی بتونه با پول طلاها یک خونه‌ای برای خودش بخره که متاسفانه هیچ موقع به حقیقت تبدیل نشد. میگه اون روز خب پول همراهش بود و به هر حال سودا دختری بود که همیشه روی گردن و دستش و اینها طلا بوده و قابل رؤیت بوده. میگه من وسوسه شدم که طلاهای سودا رو بدزدم. البته توی بررسی‌های بعدی پلیس متوجه میشه که اصلا طرح دوستی مریم با سودا هم یک نقشه بوده و از اول نیت سرقت طلاهای سودا بوده. اما خب به هر حال مریم حقیقت رو میگه این اتفاق افتاد و من برنامه‌ای رو برای سرقت طلاهای سودا طراحی کردم. مریم میگه اون روز من به سودا گفتم که شبش، یعنی بعد از خرید، بیایم خونه من و با هم دیگه شام بخوریم. سودا هم خب قبول کرد. مریم تعریف میکنه، میگه من اون شب، خب مریم یک دوست پسری داشته به اسم موسی. میگه من از قبل موسی رو در جریان برنامه گذاشته بودم، یعنی از قبل ترها گفته بوده که میخواسته از سودا طلاهاش رو سرقت بکنه. خب موسی هم قبول کرده بود. اون شب میگه به موسی زنگ زدم و بهش گفتم که اگر قرار کاری بکنیم دقیقاً باید همین امشب این کار رو انجام بدیم. ابتدا موسی باش مخالفت میکنه به دلیل اینکه موسی میگه خب سودا وقتی قراره بیاد خونه تو، خب خانواده‌اش میدونن، خواهرش میدونه، ما اگر کاری بکنیم خب قطعاً پای ما گیره دیگه، من مخالفم، بذاریم برای یه وقت دیگه. اما خب مریم چون وسوسه شده بود و عجول بود تو این قصه، دوست داشت زودتر به اون طلاها برسه، موسی رو تهدید میکنه. میگه اگر امشب اومدی که ما این کار رو یه سره بکنیم که هیچ، اگر نه دیگه اسم من رو هم نیار. خب موسی مریم رو دوست داشته و دوست داشته که رابطهشون ادامه پیدا بکنه. از طرفی هم خب این طلاها و اون چیزایی که مریم براش تعریف کرده بود کمی وسوسه انگیز بود و بابت این قصه قبول کرد. اوکی، اینا الان قبول کردن که این کار رو انجام بده، اما توی این مرحله هیچ ایده‌ای نداشتن و خب موسی میگفت خب ما اگر بخوایم این طلاها رو بدزدیم این ما رو میشناسه دیگه، خب قطعا از ما شکایت میکنه، باید چی کار بکنیم؟ اینجوری بود که یک برنامه‌ای رو موسی طراحی کرد و به مریم گفت. برنامه چی بود؟ موسی گفت قبل از اینکه شما بیایید خونه، من میرم خونه، توی خونه قایم میشم. زمانی که شما اومدید خونه و حالا سودا سرش گرم کار خودش بود، تو با یه چیزی به سرش ضربه بزن، این که افتاد من از جایی که قایم شدم میام بیرون و اینو خفه میکنم. همین برنامه رو هم پیاده کردن. زمانی که سودا به خونه مریم میره و در حالی که سودا سرش به گوشی خودش گرم بود و داشت کار خودش رو انجام میداد، مریم از پشت آروم آروم بهش نزدیک میشه و با یک قابلمه بزرگ و سنگین به سر سودا میکوبه. سودا توی همون ضربه اولی که به سرش میخوره بیهوش میشه، روی زمین میفته. اینجا موسی از جایی که قایم شده بود بیرون میاد و با روسری که از قبل آماده کرده بود دور گردن سودا میندازه و پاش رو روی کمرش میذاره و فشار میاره که زودتر سودا رو خفه بکنه. ابتدای قصه یادتونه گفتم جسد رو پیدا کردن، 2 تیکه بود. دلیلش این بود که زمانی که موسی داشته سودا رو خفه میکرده، چون فشار بیش از اندازه به کمرش میاره، متاسفانه کمر سودا میشکنه و زمانی که اقدام به آتیش زدن جسد میکنن، جسد به 2 تیکه تقسیم میشه. بعد از اینکه سودا رو کشتن، مریم به سختی، میگه من علنگو و انگشتر، حالا طلاهایی که همراهش بود رو به سختی تونستم از دستش
در بیارن و اونا رو به سر و گردن خودش میندازه، به دست خودش میندازه. بعد از این اتفاق زنگ میزنه به داداشش، یعنی مریم زنگ میزنه به داداشش و ازش کمک میخواد که بیاد تا بتونن از شر جسد خلاص بشن. داداش مریم میاد، جسد رو داخل یک پتو میپیچن، به بیابونهای اطراف شهر میبرن، اما زمانی که میرسن تازه متوجه میشن که هیچ بیل و کلنگی یا چیزی که بتونن باید زمین رو بکنن و همراه خودشون نیاوردن. اونجاست که به فکرشون میرسه که با بنزین جسد رو آتیش بزنن. میگه خب اینجوری ما میتونستیم هر اثر انگشت یا مدرکی که شاید به جا گذاشته باشیم روی جسد رو هم از بین ببریم و اونجا بود که اقدام به آتیش زدن جسد میکنن. خب بعد از اعترافات مریم، موسی و برادرش رو دستگیر میکنن و موسی هم دقیقاً جزئیات این جنایت رو همونطوری که مریم تعریف کرده بود به پلیس میگه. واقعا این حق سودا نبود. من میگم آخه کشتی نامردا، چرا سوزوندینش؟ واسه چی؟ با چه دلی؟ واقعا این دل میخواد آدم میاد یه انسانی واقعا با چه جرأتی میاد بنزین روش میپاشه اینم میسوزونه؟ چرا؟ ما میگیم داعش خطرناکن، داعش فقط یه سر میبرن. یعنی تو ایران اینجور جنایت‌ها واقعا وجود داره. پرونده توی دادسرا مراحل اولیه‌ای خودش رو تکمیل میکنه و برای ادامه محاکمه به دادگاه کیفری یکم ارسال میشه. توی دادگاه اما موسی صحبت‌های خودش رو تغییر میده و این موضوع رو مطرح میکنه. میگه اون شب سفدا خونه مریم بود و تصویری داشت با یک آقایی صحبت میکرد. وسط صحبتاش هی دوربین رو میگرفت روی مریم و مریم چون لباس باز پوشیده بود من غیرتی شدم و اون رو کشتم. خب این خیلی محکمه پسند نبود و خیلی برای دستگاه قضایی قابل قبول نبود، هرچند که اگر قابل قبول هم باشه شما یک قتلی رو انجام دادی دیگه. یعنی این داشته با تلفن صحبت میکرده، یهو میگرفته رو به مریم، تو گفتی نه نباید این کار بکنی، اومدی بیرون و اونجوری اون رو کشتی. خیلی با منطق جور در نمیاد. به هر حال توی دادگاه مراحل بعدی محاکمه انجام میشه با توجه به اینکه این ادعای موسی هیچ کمکی به روند پرونده خودش یا سبکتر شدن پروندهش و جرمش نمیکنه. سفدا 2 تا بچه داشت و وکیل یکی از بچه‌ها درخواست دیه میکنه و اون یکی بچهش هم همراه با مابقی اولیای دم تقاضا قصاص رو از دستگاه قضا داشتن. دادگاه موسی رو به اتهام مباشرت در قتل عمدی سفدا به قصاص محکوم کرد. رأی صادر پس از پرداخت سهم دیه ولی دم صغیر یعنی فرزند سفدا که تقاضای دیه کرد و همچنین پرداخت تفاضل دیه از سوی اولیای دم خواستار قصاص قابل اجراست. ضمناً موسی به دلیل جنایت بر میت از طریق آتش زدن جسد به پرداخت 1/10 دیه کامل با احتساب ماه حرام و 70 ضرب شلاق محکوم شد. همینطور اون به اتهام مشارکت در سرقت اموال مقتول به 15 ماه حبس و تحمل 72 ضرب شلاق و رد اموال مسروقه متهم شد. موسی همچنین به پرداخت 5 میلیون ریال جریمه نقدی بابت تخریب عمدی سیم کارت سفدا و 14 ماه حبس بابت آتش زدن عمدی اموال اون محکوم شد. مریم به اتهام معاونت در قتل دوست خودش به تحمل 14 سال حبس محکوم شد. اون هم به اتهام جنایت بر میت به 25 ضرب شلاق به اتهام مشارکت در سرقت به تحمل 5 ماه حبس و 22 ضرب شلاق و رد اموال مسروقه محکوم شد. برادر مریم به اتهام همکاری با متهمان به 15 ماه حبس به اتهام معاونت در آتش زدن اموال مقتول به 5 ماه حبس و به اتهام معاونت در جنایت بر میت به تحمل 22 ضرب شلاق محکوم شد. خب ما از پرونده امروز میتونیم به چی برسیم؟ چی رو میتونیم برداشت بکنیم؟ یک اتفاق تو این پرونده افتاد که موجب رقم خوردن همچین جنایتی شد و اون هم اعتماد بوده. ببین تو خیلی از پرونده های جنایی یک اعتماد بی جایی صورت گرفته. یک کسی به کسی اعتماد کرده، یک کسی به کسی اعتماد کرده، یه چیزی رو دستش سپرده. حرف من اینه که به راحتی به هیچ کس اعتماد نکنید. یعنی خود اعتماد پایه اصلی شکل‌گیری خطره. ما اگر یاد بگیریم که به راحتی به آدم ها
اعتماد نکنیم. حالا اعتماد به آدم ها میتونه باشه، اعتماد به یک موقعیت هم میتونه باشه. اتفاقی که برای خود من افتاد، من درگیر یک اتفاقی شدم، یعنی مورد زورگیری یا خفتگیری قرار گرفتم فقط به خاطر یک اعتماد بیجای لحظه‌ای. من سوار یک خودروی شخصی عبوری شدم. ببین به ظاهر همه چیز خوب بود دیگه، یک خانومی جلو نشسته بود، یک آقای پشت فرمون بود، یک آقای هم عقب نشسته بود. خب به ظاهر من میبینم خب مسافر سوار ماشین شده و منم سوار میشم، اما هر سه با هم دیگه بودن. بعد از یک مسیری، یک مسافتی رو طی کردیم، کسی که عقب بود دستشو دور گردن من انداخت، من آورد گردنمو پایین و یک چاقو زیر گردن من گذاشت و بهم گفت که صحبت نکن یا صدا در نیاد. خب همه اموال من هر چی که همراه هم بود رو بردن و یک جایی که توی کوچه‌ای که خیلی تاریک بود من رو پیاده کردم و حالا خدا رو شکر اتفاق عجیبی نیفتاد. اینو میخوام بهتون بگم که هیچ موقع به هیچ شرایطی اعتماد نکنید. من از همه عزیزان فقط این خواسته رو ازشون دارم که واقعا به هر شخصی اعتماد نکنن. به هر شخصی آدم نمیشه بگه واقعا این دوستمه. یعنی خیلی باید مواظب باشیم تو سالن. اگه سالن داشته باشم مثل من، اگه طلا داشته باشم مثل آبجیم، اگه واقعا دوست داشته باشم مثل خواهرم مثل من، نباید اعتماد کنن اصلا جایی. اصلا یعنی دوست واقعا میگم حق طبیعی انسانه، ولی به هر شخصی هم نمیشه بریم دوست. خب ایشون اومدن تو سالن ما اعتماد سردا رو جلب کردن، جوری که سردا سر قسمش سر اون بود، سر اون قسم میخورد که واقعا اعتماد داشته. من فقط این خواسته از مردم داره که خیلی خیلی مواظب باشن. یه جایی میان طرف میگه آقا من یه همسایه تازه دارم باش رفت آمد میکنم، خیلی ظاهر موجهی داره. ببین به ظاهر آدم ها نمیشه اعتماد کرد و فکتش هم اینه که ما این همه قاتل سریالی داریم، این همه جنایتکار داریم، کدومشون به قیافشون میخوره که همچین هیولایی باشن؟ نمونه سادهش رو بخوام مثال بزنم، محمد بیجه زمانی که دستگیرش کردن تا یک مدت طولانی همکارهاش، بچه محلاش و دوستاش فکر می‌کردن اینو اشتباه گرفتن. شما فکر کن یک جوون مؤدب سر به زیر که سیگار نمیکشه، بد دهن نیست، خیلی هم مؤدبه، چطوری میتونه همچین هیولایی درون خودش داشته باشه؟ این مثال رو زدم به خاطر اینکه به هیچ کس اعتماد نکنید و از روی ظاهر آدم‌ها به هیچ چیزی نمیشه رسید. چیکار کنیم که قربانی بعدی نباشیم؟ ببین دنیا الان دنیایی نیستش که بخوایم تجربه کنیم، باید از تجربه‌ها استفاده بکنیم. دمتون گرم که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. مثل همیشه ازتون میخوام اگر هنوز منو سابسکرایب نکردید کانال من رو سابسکرایب کنید، علامت زنگوله رو فعال بکنید، ویدیوهایی که دوست دارید رو لایک بکنید و نظراتتون رو توی کامنت بگید. دمتون گرم، سالم و به دور از خطر باشید. خدا نگهدار.